سلام بچه ها، حالتون چطوره؟ امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب باشه. اگه منو نمیشناسین، من یونجی ام، 18 سالمه و اهل تهرانم. این اولین ویدیو بلندی که دارم توی یوتیوب آپلود میکنم و امیدوارم که خوب بشه. امروز قراره با هم دیگه میکاپ فانتزی بزنیم، پس بزن بریم. میخوایم یه میکاپ رنگی رنگی بزنیم و تقریبا میشه گفت یه ایده هایی دارم. یا خب میرم وسایلمو برمیدارم میارم و بعدش بریم که با هم میکاپ کنیم. جایی نریدا. خب اول از همه چند تا گیره میارم و موهامو از دم دست و پا جمع میکنم، چون موقع میکاپ کردن موهام میریزه تو صورتم و اذیتم میکنه. شما همیشه وقتی میخواین میکاپ کنی یا آرایش کنین، موهاتون رو از دم دست و پاتون جمع کنید. خب موها رو جمع میکنیم با 2 تا دونه گیرم. موهای خورد جلو رو جمع میکنیم. بله. بعد میریم کرم پودرمون رو میاریم و میزنیم. من کرم پودر مامانم رو کش رفتم چون کرم پودر خودم تموم شده بود. بله این کرم پودرم انگار تحت هواشه و دیگه به زور داره در میاد لعنتی. خلاصه که خودم رو کشتم تا بتونم 2 ذره تو این کرم پودر در بیارم با بدبختی. کرم پودر رو میزنیم و میریم برای بلند کردن. کرم پودرم پرتاب میکنیم رو به هوا و یه از این پد تخم مرغیای اسفنجی گوگولی موگولی برمیداریم و پخش میکنیم و حسابی ملات ساختمونی رو پخش میکنیم روی پوستمون. بعد میریم یه دونه کانسیلر میاریم. خب کانسیلر منم همون جوری که دیدید آخراشه و باید حتما برم یه دونه بخرم. کانسیلر رو زیر چشمام میزنم چون کاور کنه حسابی زیر چشمام. منم چشمام خیلی زیرش گودی داره، برای همین مجبورم که خیلی کانسیلر بزنم زیر چشمم. پشت پلکم یه مقدار کانسیلر میزنم، روی استخون بینی هم همینطور و یه مقدارم روی پوست صورتم میزنم، روی گونم و چونم و پیشونی، به خاطر اینکه کرم پودرم خیلی رنگش برای من تیره است. یکم از کانسیلر میزنیم و بلند میکنیم تا یکم رنگش روشن بشه. حسابی بلندش میکنیم و اینم نمای صورتم. خب یه کرم پودر دارم که خیلی تیره است و من ازش برای کانتور کردن استفاده میکنم. البته معمولا کانتور نمیکنم ولی خب گفتم تو این کلیپ انجامش بدیم. یه قسمتایی از صورت رو که خودتونم میدونید برمیداریم، یه کرم تیره تر میزنیم برای کانتور کردن. بعد شروع میکنیم به بلندش کردن. خب گونه رو بلند میکنیم و میریم سراغ پیشونی، بعدم بینی که یه حالت استخوانی طور بهش میده. خب بعد که حسابی بلندش کردیم میرسیم سراغ سایه زدن و متاسفانه من هیچ ایده‌ای برای این که چه جور سایه‌ای بزنم ندارم. فقط میدونم که یه سایه رنگی رنگی میخوام اما نمیدونم که دقیقاً چی. خب من یه سایه رو به تازگی جدید خریدم و هنوز ازش استفاده نکردم. میبینید که خیلی رنگای فانتزی قشنگی داره. اومدم درش رو باز کنم که متاسفانه انقدر درش سفود پدرم در اومد تا بتونم درش رو باز کنم. و همینجوری که میبینی رنگاش خیلی خوشگل و شاده، اما خب نمیدونم که چه طرحی دقیقاً بس سایه بزنم. این سایه رو هم دارم که چند وقت پیش خریدم و تقریبا تمامش کردم، انقدر رنگاشو دوست داشتم. اینم همینطور که اینم تقریبا تموم شده. این سایه هرم دوستم برام خریده و خیلی دوستش دارم، برای همین زیاد ازش استفاده نمی کنم ولی رنگاش واقعا قشنگه. این سایه هم اولین سایه‌ای که خریدم و 5 تا دونه رنگ بیشتر نداره و رنگاش اصلا کاربردی نیست. نمیدونم واقعا چرا خریدمش. خب دوباره میریم همون پلت سایه رنگی رنگی رو برمی‌داریم و بهش نگاه می‌کنیم، بلکه یه ایده‌ای به ذهنمون برسه. همچنان نگاه می‌کنیم و بالاخره یه ایده‌ای به ذهنم رسید. بریم که انجامش بدیم. خب برای اینکه بتونم اون سایه رو بزنم نیاز دارم که یه بیسی زیر ابروام ایجاد کنم. برای همین نیاز دارم به یه رنگ کرمی قهوه‌ای. خب قلمم کثیفه، یه مقدار میزنم به دستم تا اون رنگا از بین بره. این رنگ از این پالت که تقریبا آجوری طوره برمی‌دارم و یه مقدار زیر ابروام میزنم تا بشه بیس کار. حسابی بلندش میکنم ولی زیاد نمیزنم، خیلی کم که یه رنگی فقط بهش بده. خب پالت رنگین کمونیمون رو برمیداریم و این رنگ بنفش که واقعا عاشق شدم و انتخاب میکنم و شروع میکنم از گوشه خارجی چشمم آروم آروم میزنم و به داخل بلندش میکنم. خیلی آروم این کار رو انجام بدید که رنگا پخش نشه و زیر چشمتون نریزه. بله آروم آروم بلندش میکنم به سمت داخل. راستی بچه‌ها اگه شما مثل من بلد نیستین که حرفه‌ای آرایش کنین، وقتی میخواین سایه بزنین کم کم سایه بردارین و یه ذره بزنین که خرابکاری نشه.
خب اینی شد که میبینین. حالا میریم سراغ رنگ بعدی. یه براش دیگه برمیدارم. من میخوام از آبی کمرنگ استفاده کنم. آبی کمرنگ رو میزنیم به گوشه داخلی چشم و سعی میکنیم یه مقدار با اون بنفشه ترکیبش کنیم و یه جوری بلندش کنیم که یه بیس رنگی خیلی خوشگلی ایجاد بشه. سعی کنیم که این دوتا با هم مرزاشون رو از بین ببریم. بعد از یکم آبی تیره تر برمیدارم و اون وسط میزنم تا کاملا اینا با هم دیگه فید بشه و مرز رنگی ایجاد نشه، اون مرز از بین بره. به نظرم که هارمونی رنگش فوق العاده است. خب میرم این ور چشمم میزنم و میام. وای باید بگم که من عاشقش شدم. خب میریم سراغ مرحله بعدی که توی این پلت یه سایه شایندار بنفش هست که واقعا دوستش دارم، اما نمیدونم که باید ازش کجا استفاده کنم. بعد از فکر کردم بالاخره تصمیم میگیرم که بزنمش تو گوشه داخلی چشمم. داشتم همینجوری هردنبیل میزدم که یهو دیدم ای وای ریختم زیر چشمم و به فنا رفت. خلاصه که اومدیم با بدبختی از زیر چشممون با دستمال کاغذی پاکش کردیم، همچنان داریم پاکش میکنیم و بعد میریم سراغ ادامه کار. اونو یکم به سمت بالا میبریم و سعی میکنیم خط مرزش رو محو کنیم. بله محوش میکنیم. این طرف چشمم هم همین کارو میکنم. اینم شد نتیجه کار که من خیلی خیلی دوستش داشتم و واقعا خوشگل بود. خب حالا میریم سراغ مرحله بعدی. میخوام پوستم رو با پودر خوش کنم. از اونجایی که من پودر فیکس ندارم از پنکیک استفاده میکنم برای این کار. خب به جای پد از براش استفاده میکنم. من معمولا براشم رو میزنم و یکم فوت میکنم و تق میزنم و بعدم میریم سراغ زدنش روی پوست. همه جای پوستم رو میزنم، زیر چشمم، گونم، پیشونی و همه جا. خب حسابی همه جا پخشش میکنیم. بعدم فاز جادوگری میگیریم. بیلی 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 بیلی. خب روی اینو فوت میکنم چون حسابی روش پودر ریخته بود. میخوام رژگونه بزنم. نگاه به پلت میکنم و یه رنگ رو انتخاب میکنم. به نظرم این بنفشه واقعا خیلی خوشگل میشه. نمیدونم بنفشه سرخابی چه رنگه ولی فکر میکنم که قشنگ میشه. من معمولا رژگونه رو همه جای گونم میزنم و زیادی از حدم میزنم، به جز گونه روی نوک بینیم و چونمم میزنم معمولا. خب بعد از اینکه یه عالمه رژ گونه رو این ور و اون ور فلانجا و فلانجا زدیم، به این فکر میکنیم که بعدش باید چیکار کنیم. خب حالا باید خط چشم بکشم، اما نه، اول باید موج مصنوعیمو بچسبونم. بعد میخوام این موج مصنوعی پر رو بچسبونم، ولی متاسفانه چسبم خیلی کم مونده. خدای خواهش میکنم برسه. بریم بذاریم بیای. من اومدم. خب نظرتون چیه بچه‌ها؟ به نظر من که فوق‌العاده شده و برای همچین میکاپی موژه واقعا تکمیل کننده است. خب حالا میریم دوباره سراغ این پالته با یه براش سرنازک برای زیر چشممون. بنفش و صورتی و ملایم رو با هم دیگه ترکیب میکنم تا یه رنگ ملایم بهم بده و میزنمش زیر پلکم. بله حسابی بلندش میکنیم که تابلو نباشه. خب الان انگار یه بوکسور زده زیر چشمم و بادنجون برام کاشته، ولی خب بازم کار خودمونو میکنیم و اون ورمونم میزنیم. خب میریم سراغ خط چشم. دوتا خط چشم داریم، یه صورتی که افتاد و ناکار شد و یه دونه مشکی. خب خط چشم مشکی رو بر میداریم و پشت موج مصنوعیمون یه لایه خیلی نازک خط چشم میکشیم تا اینجوری طبیعی تر به نظر برسه. من همیشه موقعی که موج مصنوعی میچسبونم این کارو میکنم و به نظرم که خیلی خوب میشه. تفاوتش رو ببینید. خب دوباره این پلت رو میاریم و به نظرم رژگونه کم بود، واسه همین دوباره رژگونه میزنم. بله رژگونه میزنیم دوباره. خب میریم سراغ هایلایتر و این هایلایتر رو میارم که از دستم افتاده و مثل کتلت شده. یه خورده بر میداریم و یکم میزنیم رو گونه‌هامون خوشگل تر بشه. اینجا هم خواهرم آهنگ گذاشته بود و قرم گرفته بود، نمیتونستم بشینم. نینش نش. خب بعدش میریم سراغ یه هایلایتر دیگه که این 4 تا رنگ داره و واقعا خوشگله. از رنگ صورتیش استفاده میکنم برای گوشه چشمم و so beautiful. خیلی خوشگله، واقعا دوستش دارم این پالت رو، خیلی قشنگ رنگاش. و حالا میریم سراغ ابروهامون.
خب میگردم اون اسپولی بیستابو پیدا میکنم و شروع میکنم به صاف کردن ابروهام. خب من برای ابروهام از چیز خاصی استفاده نمیکنم و ابروهای نچرالمو ترجیح میدم، به خاطر این فقط مرتبش میکنم. میرسیم به اصل کاری، یعنی رژ لب. 2 تا رژ لب جامد دارم و 3 تا رژ مدادی که فکر میکنم به این میکاپ بیاد. رژ مدادی هم که ماشاءالله هیچ کدومشون نوک ندارن و همه رو استفاده کردم و همونجوری گذاشتم اونجا، حتی تراششون هم نکردم. ولی فکر میکنم هر 3 تاشم با این میکاپ مچ میشد، ولی این رژ لبه به نظرم واقعا خیلی بهتره. این رژ لبه هم تقریبا یه رنگ کرمی طور، نه قهوه‌ای طور تیره داره، ولی بنفشه رو انتخاب میکنم. شروع میکنیم به زدن رژ لب و با دقت و چون رژ لب جامد زدن از 2 تا رژ لبای دیگه سخت‌تره. یعنی وقتی میخوای رژ لب جامد بزنی خیلی باید دقت کنی چون نوکش پهنه، ولی خب رژ لب مایع و رژ لب مدادی کشیدنشون آسون تره. واسه همین حسابی دقت میکنیم و عالی شد. جان جان جان. اینم از رخ کارو. خب دوباره میریم سراغ اون هایلایتره و یکم برمیداریم میزنیم به لبمون، چون این هایلایتره به نظرم روی لب خیلی خوب میشه و چند دفعه قبلا امتحانش کرده بودم. با این رژ لبه واقعا قشنگ میشه، چون هایلایتره هم تقریبا یه توناژ بنفش داره، بنفش و نقره‌ای طور، و میزنیم و تدا تمومه. میرم لباسامو عوض میکنم و برمیگردم. I don't need you, got the stress up on me, so I don't need your stress up on me. Baby, we're done, still la vie. No, I don't need you, I don't need you. I got plans tonight, you ain't part of them. Cause my girls are not, yeah, we all attend. No, it's ladies night, shout to all of them. Put your ones up in the sky, drop like confetti.